خب سعی کنین. حالا ما میخوایم ریزالت ببینیم. پس یک چیز اول شما باید اینستال کنین به نام چی بود؟ هانتر اسپایدر هانتر بود چی بود؟ خب ساده نشه میکنین پستمن. خب پستمن این ترم از پستمن چیست تست میکنین به خاطر راوتر که تست میکنین باید یک حالا باشه که راوتر ای پی آی تست کنین، یک باید یک چیز داشته باشی. خب او قسم میتونی ساده دیگه رقم میتونی. دیگه رقم چه قسمی است که اینجا میای فقط نشته میکنی مو آدرس یا فران میکنی. خب نشته میکنی پی اچ پی آرتیژن سرو. وقتی سرو گفتی ایران میشه. ران که شد این آدرس کپی میکنی مکمل. صحیح کپی کردم انداختم در کجا؟ در براوزر. با سلش نشته میکنی ای پی آی سلش چی بود؟ امپلوی بود نه؟ امپلوی. سب غلط نشته نکرده باشم راوتر ما. اینجا باید پایین بیام سلش امپلوی چی قسم نشته بود؟ این سلش امپلوی نمیذاری کپی میکنین. صحیح در براوزر بندازین. خلاص در اینجا بندازین. اینا ایده کجا برات ریسپانس نشان میده؟ سعی کن کجا نشان میده؟ اینو من تر میگم. رفت نرفت اما اینا لیفت میریم در اینسپکت. سعی کنید اینسپکت میریم. خب این چرا ایرور داد؟ بخاطر که فعلا رن نشده. رن شده. خب سعی کنید من باز یک دفعه ریفرش میگم. باز روان کردم. صحیح اینا در اینجا در ریکوست سعی کنین. در این قسمت در نتورک اینجا ریکوست رفته نرفته؟ برای چی گفته در ریسپانس؟ هیدرز در این آدرس روان کردیم. خب اصلا این آلیش نیست. خب ما سافتیر پیدا پستمن بخاطر چی استفاده میشه؟ بخاطر تستینگ. راوترش توسط چی میتونی؟ تست میتونی. هر راوتر که میسازی توسط باز تست میتونی. خب یعنی که نباشه شما را تست نمیتونید در براوزر رو نشده چون اجازه نداده. چطور؟ چون نت فعال است پیش منی. بر یک نیر یک خوب بر دیتا را تست نمیکنه. خب اینا فکر کو بسر میفهمی که پستمن چیز دم ویدیو اول ما برات گفته بودم اگر ویدیو دوم که درس دادیم یاد است کجا ریکوست میداد پس دیتا را برام میداد. اونمون نامش یاد ولی سپایدر هند بود چی بود ماشم. خب بیا ما این کارا میکنه. مشکل است چی و چی یکم گرنگ است. گرنگ مثلا ریسورس زیاد میخوره کمتر گرم میه. خب 2 دقیقه است این اینستال شد. اینا لسه که پستمن آمد علامش سر پستمن کلیک میکنین. اینجا میگن اینا لسه که میبینید ساین این میخواد او ساین این نمیخواست. خب من اکانت کرییت میکنم مشکل نیست. اینجا میگم کانفیگر تراستد دومین صحیح و اینا پاز میکنم. خب امو اپلیکیشن را که ما پاک شده بود از پیش بینه سیز پیدا کردم تندر کلاینت توسط شما چی میتونین ای پی آی تست میکنین. ای پی آی تست میکنین. امو راوت ای پی آی ما ای پی آی ساختیم. اینا چی میکنین؟ میرین در این تندر کلاینت علامه شما دیگه اینستال شد یک علامه اومد سر از کلیک میکنین. سر از کلیک کردین اتومات چی میکنین؟ نیو ریکوست. میگم ریکوست جدید دارم. کلیک میکنین اینجا آدرس از اون میپرتی. خب آدرسش چی بود؟ ما اینا لگه بخوایم آدرس خود سرور ما در کجا رن است؟ در کدام آدرس؟ این آدرس رن است نیست. او را باز ما چی کردیم؟ صرف باید بگیم پس اصلا رن شدین. حالا اینی آدرس از اینجا کپی میکنین. خب این از اینجا قوسش نمیگیرین البته. خب کپی کردم ما اینجا مندازین. صحیح کنترل ای کنترل وی این قوسه که پاک میکنین /api/employee. صحیح است. اینا ایره خلاص شد. دیتا را برات خواد داد. دیتا رو نمیده. بخاطر دیتا نداریم ما امپلوی دیتا نداریم اون ریکارد دیگه را میده. خب خلاص اینا چی میکنین؟ راوتر تایپش انتخاب میکنین. گیت از پست از چی است؟ گیت است. صحیح سن میکنین. من ویدیو اول میره کار کنم یاد تا ناس ماشم نیست. ویدیو روز دوم فقط سن میگین براتون دیتا رو باید اینجا نشان بده. خب چیز دیگه نموده. سن میگیم حالا سعی کنین خدا کنه کار بده. خب اینا رو سعی کنین. مشکل attempt to assign property new added item code یک قانون باشه. اونمو آیتم که ما اضافه کردیم مشکل ایجاد کرده on array in file c. میگه تو کوشش کردی یک آیتم اضافه کنی در داخل چی؟ یک داخل اگر اونمو رو ما به حساب پاک کنم چون باید یک طریقه دیگه طریقه نداره اصلا کانستانت است باید تغییر شود. خب بالا کدام دراز می فقط اونمو یک چیز دیلیت میکنیم شما سعی کنین کار میده دیگه. خب میریم در امپلوی کنترلر بازور من میگم تا شکلش اونمو قسم است که تغییر میکنه. خب یعنی وقت اتریبیوت تغییر میدی. خب اینجا اگر بخوای مجبور کنم یعنی کار کنه باید چی کنم؟ خب اینی میبینین item dot new این دات است. این تیر در چی دات معنا میده. فقط چی میکنم؟ ایره باید ما اول کلکت کنم با کلکشن تغییرش بدم. کلکتش کنم باز میتونم ما هر آیتمش تغییر بیارم اما فعلا نمیتونم کرده. به این خاطر ای است چون نمیتونم کرده. چیزی بانین ایره چی میکنم؟ اسپیس میگم دیگه اینا سعی کنین کار میده. خب ما باز ریکوست روان میکنم. اینا ریکوست روان میکنم میرم در استاندارد کلاینت میگم سند. این اتومات ثبت شده. سند میگم سعی کنین. اومد کرییتد اری. صحیح اینو پاک میکنم پاک کلانش برات میکنم. صحیح خب اول استاتس کدش چی است؟ 200 اونم 200 روان کنم یعنی اوکی یعنی سکسسفول بود. ما یاری کرییتر اینی یاری را ما اصلا کجا چه قسم بود به این تبدیل شد به شکل جیسون تبدیل شد. دیدین اینا این کرییتر یاری بود 4 چیز دیگه اضافه شد. صحیح اضافه کرده بودن برات داد. امپلوی چی است؟ خالی
چون تیبل امپلوی چی بود؟ خالی بود. اگر ما برم اینا یگان چیز انتری کنم وقت دارین دیگه حتما خیلی میره من انتری میکنم میام د امپلوی سیز یک چیز یک ریکارد انتری بکنم هم تمین ولی میام دی قسمت چی میگم به خاطر انتر کردن چی میگن انزرت خیلی انزرت چیز است میبینین انزرت میگن خب نایدیش میگم یک است نامش میگم احمد است فرض مثال لاست نیمش عزیزی است فرض مثال فادر نیمش هم علی است و فکر اگر نام بگو زود یاد کانترکت آیدیش فرض مثال این نمبر کانترکت آیدیش است او خودشون فوریان کی بود خب بخاطر فوریان کی از کانترکت آیدی یک تیبل دیگه باز به میسازیم به قرارداد خب در قسمت دیت اف جوین فرض مثال 12 2023 آفرین خب این چی شده بانک اکانت فوش هم این نمبر بانک اکانت فوش است بانک نیمش هم MFMFB سیز و دیگه تی آی نمبرش هم این نمبر است اینای تایپش هم فرض مثلا این نمبر است و دیگه اینای نمبرش هم اینای میبینید تغییر میم آیدی یک است آیدی یک نیام گفتیم یک تیبل باز براش میسازیم خب دیگه چون دیگه اینای نمبرش هم میگم این نمبر است آدرسش هم میگم 5th district سیز و کانترکت نمبرش هم 0700 سیز ایمیلش هم میگم ahmad@gmail.com سیز @gmail.com و ایژوکیشنش هم میگم های اسکول بیچاره ای های اسکول بوده گرفته این وظیفه خب تی نمبرش هم این چیز و تی دکومنت بود درستی خب خیلی اون فایل اصلی فایل باز بندازیم فقط آدرس فایل هم انداخته میشه خب مثلا میگی سلش دینی آدرس خب این آدرس باز در لاراول است میگیم سلش اینی آدرس سی بی شام دینی آدرس است و تذکره نمبر هم سلش اینی آدرس خب فوتوش هم میگیم د سلش بگیره خب به هر صورت مقصد شوه و اینجا کرییت داره باید اینجا کرییت داره نالش پاس کنی اینجا همین فعلا انتخاب کنی که کرییت یک تاریخ بگیره اپدیت خونش داده گو میگی که شوه کرییت شوه فکر کرییت شد تو چی میگه one row inserted میگه یک رو انسرت شد اما دیتا ترانکیتد خب مقصد یک مشکل اینجا بوده اینجا اینا کلیک کنیم به یک ریکارد است میبینین آمد از این چیز اگر من دیتا ریتریو کنم باید ریتریو کنم نکنم میرو باید بیاره برام خب سعی کنین اینا رو باز یک ریکوست روان میکنیم میریم کلیک میکنیم میره چون قبلا آدرس کلی چیز هست دیگه فقط یک سن میگین سن این دفعه سعی کنین این نامد احمد عزیزی علی سعی کنین ان شاء الله که فهمیده باشین دیگه از این کده من نمیتونم